با سلام و درود احترام خدمت هموطنانم در جای ایران و دنیا. من چند پیش گفتم خدمتون که این بر بچه اپوزیسیون خارج کشور خلاصه با دنیاها ادعا و فلان و بند و بسته، نه که الان ها، در توی 10-15 سال گذشته لااقل من با خیلی هاشون آشنا، از باوند بگیرید، امانیه بگیرید، اون کنگرلو بگیرید و همه اینها. من با مثلا با این شمیراری من چقدر صحبت کردم، با اون امید نادان چقدر صحبت، همه اینا من حرف زدم باشم. من آدم خیلی ساده بودم، فکر کردم واقعا اپوزیسیون هستن، نه واقعا شهرام همایون همش فکر کردن عددی هستن. بعد یک سرته قضیه ها اومد که اینا خلاصه کلا از یک جا میخورند، اون جوان مردی ناجوان مردی بی شرف که بازی زاهدان این در آورده، یه سری افراد برده گفته بین اونجا فیلم بگیرید، این شعار رو بدید درسته فیلم بگیرید مثلا بفرستید، و این مردم زاهدان تو این فاز نیستن کلا. بگذاریم، جوان مردی تو خیلی ناجوان مرد، خیلی بیشرفی، یک کسافت تا من هستی، یک کسافت تا من. فخرآور کجاست؟ مسیح عجل کجاست؟ یواش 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 یواش. باز امروز زنگ زدم که آقا وقت بده صحبت کنیم کنه. گفتم آقا جون من حالم میزون نیست، وقتم مشکل نداره ولی انرژی ندارم. نه فلان بیزار شازده با شازده ازم تاکید کردن که نمیدونم اینجوری بشه اعتراف بکنم. گفتم آدم تکروی هستم، من میدونم شما این کار نیستید. الان شازده ازم چند وقت میفرما هست تشکیل بدید فلان کنید بیزار کنید بمدار کنید، شما تو خودتون مشکل دارید. اولین بار که شورا دوستان تشکیل شد خب خیلی ها بودن دیگه، شازده شد سخنگوشون و الاخر آقا چیکار کنم؟ چون شاهده بهشون گفت شما این هم آدم هستید، تو خودتون یا 21 نفر یا نمیدونم 25 نفر انتخاب کنید که بعد ما از تو اونا بیام کسی انتخاب کنید. الان 20 سال گذشته یکسری هیت نتونستن 5 نفر با هم دیگه یکی بشن. شما همه من هستید، شما هر کدوم باید از خود بتازید. همون آقای نصر اصفهانی، آقای ایکس، همه با ما تماس گرفتیم مدت که تو بیا تو گروه ما حزب. گفتم من سرباز هستم، سرباز پیر هستم، من 14-15 سال پیش تو رادیو ندا پادشاهی با شریف فتی مصاحبه گفتم من همون آدم هستم، فرق نمی کنه. برای خدمت به مملکت و ملت و آینده کشور آزادی و سازیم هستم. همین دو هفته قبل بود که باز من دعوت کردم به یکی از این چیچی کلاب کلاب ها، آقا شما بیا اونجا. آمدم بعد میبینم که من 3-4 دقیقه صحبت کردم، آقا 5 دقیقه صحبت کردم، 3-4 دقیقه صحبت کردم، گفتم آقا بیم برنامه برای آینده، همه حرف زدن غیر از همین آینده، از اون باوند فلان فلاشته تو فلان که همه اون آقای شریعتی همه رو بردن، از همه چیز قصد از آینده حرف زدن. اینا مشخصه خودتون نید. من اونجا اصلا این سرشونه یه حرفی زدم یه خود بیادهی بود ولی بهتون میگم چی گفتم. به بعد من سر اخبار گفتم حکایت همه شما آخه شازده از این رو باز با دویچه وله مصاحبه کرد، باز همین حرف زدن که اینا بیان به اعتلاف احزاب باید اعتلاف و نه افراد. تموم شد. گفتم شما همه تون از صرف تا صدتون یک خصلت دارید، همه تو خالی بند هستید. گفتم پادشاهی بالای کوه قصر ساخته بود، بغل این قصر یک استخر ساخته بود، پایین کوه هم رودخانه بود. تمام سقای شهر رو جمع کرد گفت بیاین از این مشکاتون آب بریم بالا، بریزین هر مشک آوردن بالا یه سکه بگیرید. یه پیرمردی با خود گفت من که نمیتونم کوه رو برم بالا، باد کرد مشکشو و گفت اینا که جوونا برم. منم وقتی که رفت بالا سر مشک باز کرد همه همین کارو کرده بودن، پیر جوان همه مشک باد کردن آوردن بالا، خالی بودن، همه تو خالی بند هستید. شما این کارو نیست چی نرفاست. وقتی که شازده از میفهمه که اپوزیسیون مردم هستن، شما رو میشناسه، شما رو خوب میشناسه، خوب میشناسه، منم میشناسم شما رو. بیا وقتی سر طرف سر شما چیکار کنید چی بشه. من با هر کاری صحبت کردم دیدم که بعد چند یک دو سه جلسه حالا بعدا به شما خبر شد آقا آقای محمدی سری مطل نکن اساسا آقای مرام نیست جمع کس کوزتون شما دنبال پست مقام هستید. تموم شد. بریم قاسم بشه شما شکل حرفا نیست، شما همه تو خاری بند هستید. وقتی من دیگه نگیرید من تو چند تو بلک کردم گفتم دیگه جواب نمیدم، همه تو خالی بند هستید، فقط دنبال هستی که یه تقیبه تو قیبه خور رو بره کاسی لیستی داخل آقا. این در دولت آینده حکومت این حرفا نیست، مردم خودشون نمیگذارند چون باید چیز داشت، باید چند تا داشتی برش آزایز خیلی قشن بودم چند تا بخالیه باید چندی باشی نیستش. خب خیلی عصبانیم کردم میذاری، خب اهمیت نداره.
این صحبت شما رو گوش کنید دوستان. با سر همبندی حق بازی به چند وقتی انسان میتواند یک کاری رو پیش ببرد، ولی این کار دائمی نمیتواند باشد. چنته هر کسی که تو خالی باشد بالاخره معلوم شد. ما گفتم 16 شاشار می افتاد چتش خروشی مشخصه. یک کلیپ دیگه واسه میذارم، این تیتری که برای زدم از شبکه یک گیرش بود، شبکه یک پخش شده و به اعماق حرف این آقا گوش کنید، خیلی جالبه. ولی به خاطر که شلوغ نشه از دست شده دست فرمان که مردم تماشا نکنه، ولی من براتون میذارم 3-4 دقیقه بیشتر نیست. سیاست گذاران حوزه درمان خودشون صاحبان منافع حوزه درمان، خب نتیجهش میدونید چی میشه؟ یه مثال برات بزنم عمق فاجعه رو متوجه میشی. آلودگی هوای تهران با 15,000 میلیارد تومان طی 4 سال رفع میشه. یعنی شما 4 سال 15,000 میلیارد تومان بذاری تهران دیگه آلودگیش رفع میشه. 15,000 میلیارد تومان همه متخصصا میگن اینو خرج نمیکنی. متخصصا میگن $1 اگه بذاری آلودگی هوا رو کم کنی نکنی، $1 خرج آلودگی هوا نکنی، $100 باید تو درمان مردم مریض میشن خرج کنی. $100 یعنی 1%. اینا 15,000 میلیارد تومان آلودگی هوا رو نمیذارن، 200,000 میلیارد تومان درمان میذارن. یعنی چرا؟ بهداشت رو رها کردن، مردم بذار مریض شن، مردم بذار مریض شن. خب به جاش هر چی میدونیم بودجه درمان رو زیاد کنیم. چرا؟ چون این بودجه درمان میره تو جیب یک عده مشخص. 80,000 میلیارد تومان شما چجوری مالیات نمیدید؟ چون سیاست گذاران حوزه درمان تو مجلس هم پزشکن، تو دولت هم 3,000 پزشک مسئول وزارت درمان هم. بعد همینا هستن که اجازه نمیدن تعداد کنکور 3,000 تا بشه 30,000 تا. حتی من بگم یه لایه ای از پزشکا رو ما الان داریم، میگیم که تو این لایه های تصمیم سازی ورود کردن و اون برم زینت هم و اینه. ما بدنه پزشکا رو هیچ کاری نداریم، اونا هم تو این ساختار گیر کردن 100%. خیلی از پزشکای ما آدم های مجاهد انقلابی و خدمت شما عرض کنم که آقای مجری تو کار خودت بکن، حرفو زد. خب مشخصه پزشکایی میرن توی این دولت به خودش میبره و اونو وارد قضیه میکنن تو کمیسیون مخاطب که همراهشون باشن، همراهشون باشن. توف توی شرف نداشتن، توف توی شرف نداشتن. اما یه سی بهتون بگم، من وقتی که با یه افرادی برخورد میکردم، دزدی میکردم، خیام در امانت میکردم، از یه حرفا میخندیدم. اما دیشب میخندید، میگفتم این حکم نابودی خودش و خانواده‌اش امضا کرده، همینطورم شده. تمام اینایی که دزدی کردن، دزدی میکنن، خیانت میکنن، کم فروشی میکنن، جنایت میکنن، جسم و کیفیت پایین میدن پایین، این نوش که خودش از اولش میکنن، اونا به مرور نابود میشن، اونا سمیشون میکنن، این همه رو مسموم میکنند. خود فرد چه اتفاقش میفته؟ تو بچهش بزرگ شده فهمه، همیشه استرس داره، همیشه نگرانه، همیشه پاش تکون میخوره، زنگ در خونه میزنه تاش میلرزه، توجه کردی؟ این زندگی نیست تو میکنی. همتون همینید. الان اون آقای خاوری میگن توی کانادا اصلا به هم ریخته، مشخصه. پول دزدی همینه، حق مردم بردن همینه، حق و ناحق کردن همینه. چرک خون میشه از سر کلت میزنه بیرون، جیگرت در بیرون. خوشبختانه چه خارجیش چه داخلیش، این دزدی ها رو کردن. اینا سند نابودی خودشون، دیوانگی خودشون، افسردگی خودشون، دربدری خودشون امضا کردن با این پول. یعنی بدون برگرد واقعا با این کارشون خودشون نابود میکنن و نابود هستن. ده ها هزار نفر علیه نتانیاهو برای تغییر قوه قضاییه اسرائیل تظاهرات کردن. ده ها هزار نفر روز شنبه در 3 شهر بزرگ اسرائیل علیه طرح بنیامین نتانیاهو برای تغییر قوه قضاییه کشور تظاهرات کردن. معترضان میگویند که کابینه جدید اسرائیل اصول دموکراتیک نظام سیاسی این کشور را هدف قرار داده است. حالا چرا؟ چون همشون دزدن، چون هم پرونده دارن اونجا، چه مذهبی چه قرمه فرق نمیکنه، هم پرونده دارن اونجا. میگن نظام عوضش بکنیم که برای خودمون باشه. شما که سرداسته دزده هستیم. بنیامین نتانیاهو در حال حاضر برای 6th time در اسرائیل به مقام نخست وزیر رسیده، در ائتلافی با گروه های تندرو مذهبی دست راستی اکثریت محکمی در پارلمان دارند.
کابینه جدید اسرائیل به ترین و مذهبی ترین دولت در تاریخ 70 ساله اسرائیل توصیف شده است. بر اساس طرحی که پیشنهاد کرده، پارلمان اصلاح خواهد داشت تا رأی اکثریت اعضاش تصمیمات دادگاه عالی کشور را وتو کند. یعنی سند را با خوش دولت دزدی کنه. چرا خارج از کشور خارج کشور واقعا مردم قوقا کردن، اصلا خیلی موز خوبی داد، دستشون در تک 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 زیاد همین کشور هست اکثر کشور هست. بعد خامنه ای صبح زور شب این حرف میزنه، خیلی جالبه و مشخصه. آقای خامنه ای جهت اطلاع بهت بگم و جهت آشقال دیگه دوبرت بهت بگم، این آرامش قبل از طوفانه، طوفانی که این دفعه یعنی هر سو روزی که میگذره بیشتر ماهیت شما، ذات شما علنی میشه، یعنی بیشتر میرید به قعر اون مردا، به قعر اون چاه و اون کسافتی خود روز کردید. فهمیدید چی من بگم؟ این حالا میشه قدر از طوفانه. مردم فکر نمیکنه شما اینقدر وحشی باشید، ولی الان کاری میکنن کارستون سرتون بلا میدن که اون سرش ناپیدا عرباتون هم فهمیدن دارن اونم یواش یواش چی میشه تو قصه، چون مردم ایرانی که خارج کشور هستند با هم اتحاد کنه یه روز سر کار ندارن، اروپا فلجه، آمریکا فلجه، یک روز امارات هم همچنین تا کووید. در ویدیویی که از سبزوار در شبکه اجتماعی منتشر شده، شمار زیاد از شهروندان به دلیل کمبود گاز در صف‌های طولانی منتظر دریافت گاز هستند. طی چند روز اخیر با افت دما و بارش برف، کمبود گاز در اکثر نقاط ایران موجب شده است خانواده و کسب نتوانند خانه و مغازشون گرم کنند. در بعضی نقاط مغازداران مجبور بستن مغازهای خود شدن. گاز مایع رو قبلا خدمتتون از آقای خاتمی، محمد خاتمی، محمد خاتمی خودش میگه من چیکار هست بگذارید رئیس جمهور برای چندین سال مفت مجبور داد به فرانسه که یه سخنرانی بکنه، کی به اونا میگفت یه حاضر هر کاری بکنه کس دوبرش بودند. گاز مایع مقدار کم تو ایران هست و نوشته آقا دولت روحانی اون منابع گاز مایع رو از رده خارج کرد، گازی نیست، شارژ مستقیم میره فرانسه. بریتانیا سفیرش از تهران فرا خواند و داستان کل ایران را تحریم کرد. حالا من گفتم اینا چقدر با کلاس، حالا میرم اینا فورا فحاشن بابا، این وقتی منافش در خطر باشه مثل انگلیس چه فحشه اینا میده. اعدام علیزاده اکبری نخست وزیر بریتانیا اقدام این رژیم وحشی بیرحمانه و بزدلانه بود. به به، برای کلام شما زبون باز کردید، تو خود کفتر خوردید، آدمتون رو کشتن، اعدام کردن. اعدام علیزاده اکبری نخست وزیر بریتانیا گفته اقدام رژیم وحشی ایران بیرحمانه و بزدلانه بود. اعدام علیرضا اکبری معاون پیشین وزارت دفاع ایران و مشاور وزیر در دوره وزارت علی شمخانی تا واکنش منفی رو بروش داد. با واکنش منفی بروش مبارد باشه. رئیس دانشگاه اصفهان جمله قشنگی رو گفته. نباید تصور کنیم محیط دانشگاه آرام شده است. راست میگه، آرامش قبل از طوفانه. حسین هرسیج، هرسیج رئیس دانشگاه اصفهان گفته ما نسبت به مسائل فرهنگی دانشجویان غفلت کردیم و پاسخگوی مطالبات ذهنی آنها نبودیم و شبکه‌هایی در خارج از دانشگاه و مدرسه‌های این کشور از این مسائل سوء استفاده کردن، نه خیلی سوء استفاده کردن. اگر نباید تصور که محیط دانشگاه آرام شده، باید بسیار از مسائل به صورت سازمانی یافته یا غیر سازمانی یافته حل شود. دیگه به اونجا نمی رسید. مدیر عامل شرکت گاز گیلان با تداوم سرما احتمالاً محدودیت فعالیت صنایع ادامه خواهد داشت. تو چیزی صنایعی هم ندارید. در پی کاهش دمای بی سابقه و تداوم شدت سرمای هوا در ایران، مدیر عامل شرکت گاز گیلان با اشاره به اینکه این سرما شبکه گاز کشور رو اختراع کرده گفته احتمالاً محدودیت فعالیت صنایع ادامه خواهد داشت. مبارک باشه. جیمز چیچیک وزیر خارجه بریتانیا، این اقدام وحشیانه به شدیدترین وجه ممکن باید محکوم شود. محکوم کنید در بیاد. ریش سوناک در واکنش به اعدام علیزاده اکبری، این اقدام بی‌رحمانه و بزدلانه بود. نخست وزیر بریتانیا است. یک خود شازند که حساب پالایشن چیز داره نفت داره باز مازوت می‌سوزه، یعنی اینکه آلودگی شدید هوا ایجاد کرده و
تو دهو آقا گفتین همه منافعش توش هست. نونی که از راه مریض کردن مردم، اذیت کردن مردم، زجر مردم به دست شما بیاد، مطمئن باشید صد برابرش، هزار برابرش توی جون شما اثر میکنه و جیگرتونه در میاره. آیا میدونید دولت روحانی در سال 97 سایت خامنه‌ای نوشته، سال 97 شرکت ذخیره‌سازی گاز رو منحل کرده بود؟ چیز دیده خیلی به فرانسه مرتب میگوید زمان نکشه. شوکه شدن این رستوراندار فرانسوی از افزایش نجومی قبض برقش برای چندمین بار. قبض برق این صاحب رستوران پاریسی از 4500 یورو 640 میلیون تومان رسیده به 19300 یورو، یعنی 850 میلیون تومان، یعنی حدود 33% افزایش داشته. مبارکتون باشه شما. شما بادها کاشی طوفانا درو میکنید. آقای حسین خیرالدین دمش گرم مداح رفته پیش خامنه‌ای چی گفته؟ چه مجیزی گفته؟ بله، مدعای لوبه پس از دیدار با رهبر انقلاب، اگر نائب امام زمان این گونه است پس خود امام زمان چگونه است؟ بله آقای مدعا میام سلامت، چقدر گرفتی؟ الله اعلم. استاندار خراسان شمالی توزیع نفت سفید باید آغاز شود. برگشتیم به کجا؟ حالا یه بازی هایی شروع کردن چی دیده شد؟ نمه شرف امریکا و یرخو میزنم شرف خالی بندی. عضو مجمع تشخیص مصلحت نظام، جمهوری اسلامی در حوزه سیاست خارجی با وضعیت بسیار خطرناکی روبروست. محمد صدر معاون سابق وزارت امور خارجه در دولت محمد خاتمی و عضو مجمع تشخیص مصلحت نظام میگوید یک جنگ اقتصادی سیاسی و تبلیغاتی تمام عیار علیه ایران، علیه حکام ایران آغاز شده. آقای صدر در گفتگو با روزنامه اعتماد گفته است جمهوری اسلامی در حوزه سیاست خارجی با وضعیت بسیار خطرناکی به خصوص پس اعدام‌های اخیر روبرو است. بی‌بخش نمی‌کنم. من یک کلیپ پر کردم اونم تا صبح می‌ذارم. کلیپ جالبیه، کلیپ بازی هرچی گیر نمیاد و توصیه میکنم این کلیپ هایی که مثلا چند تا قبل گفتن حسین اینا چیز هست، اینا مرجع هست، این کلیپ هاییست که ما باید چون من معتقدم مشکلات درست عنوان بشود مثلش حله، مشکلات زیاد رو ایجاد کردن ولی باید ما با گره های کار به دست خود ما ملت ایران و جوان ها به خصوص باز بشه. اون کلیپ هم تا دو سه ساعت نه ساعت 3:20 دقیقه صبح هست و پیغام برام خیلی زیاد میاد، خوشحال میشم ولی از این غمگین میشم که نمیتونم جواب بدم، ولی خب در تلاش هستم. عزیز دلید، ایامتون بکام، روزگارتون خوش، که چه ناخوشی های گریبانی ها رو گرفته و چه بلاهایی بزودی سرشون میاد. نه که من بگم، همه عالم میگم. ایام بکام، روزگار خوش.